خیلی ممنون. بفرمایید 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 بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. الحمد لله الذي خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الأطيبين الأطهرين المنتجبين سيما بقية الله في الأراضين. والسلام على أئمة المسلمين وهداة المستضعفين وهداة المؤمنين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله. عید سعید فطر را تبریک عرض می‌کنم به همه شما نمازگزاران عزیز، به همه ملت ایران و به همه امت اسلامی. در عظمت این روز همین بس که در این نمازی که در قنوت اون بارها ذکر الهی رو میگیم، خدا رو قسم میدیم به حق هذا الیوم. این عظمت این روز رو به ما یادآوری میکند. همچنین لازم میدانم درود و رحمت الهی را طلب کنم برای شهدای عزیز واقعی 15 خرداد، شهدایی که در تهران، در قم، در ورامین، در پیشوا به شهادت رسیدند یا در بقیه نقاط کشور. امیدواریم خداوند متعال به برکت روح مطهر این شهیدان ملت ایران را در این راه پر افتخار ثابت قدم بدارد. تشکر عمیق قلبی خود را از ملت ایران به خاطر این همتی که کردند در روز جمعه آخر ماه مبارک رمضان و در این راهپیمایی عظیم سراسری در سراسر کشور شرکت کردند عرض می‌کنم. این حرکت بزرگی بود و شاید خیلی ها توجه نکنند که این حضور قوی و مستحکم مردم چقدر تأثیر می‌گذارد در سیاست‌های جهانی، در نظرها و اراده‌های دشمنان ملت ایران و محاسبات اونها رو دچار اختلال میکنه. ماه مبارک رمضان ماه برکات الهی بود، ماه رحمت الهی بود، ماه غبارزدایی از دلها بود، محل بروز ایمان بود. در این ماه، در سراسر این ماه چقدر جوانها و نوجوانان ما در سنین نوجوانی روزهای گرم را تحمل کردند برای خاطر امر الهی. امسال بسیاری از نوجوانان ما امتحان مدارس را هم داشتند، اما روزهای خود رو رها نکردند. سختی روزه رو در هوای گرم با سختی درس و امتحان همراه کردند. اینها خیلی ارزش دارد. اینا نشون دهنده رشد ایمان دینی در میان جوانان ما و نسل‌های رو به رشد ماست.
امتحان معنوی مردم در این ماه امتحان خوبی بود. حضور مردم در مساجد، در حسینیه ها، در امامزاده ها، در مناطق مختلف مذهبی در کشور حضور گرم و با حال و با صفایی بود. در تهران اونچه که به ما همون ایام گزارش میدادند مطلع میشدیم، اجتماعات مردم چه برای شنیدن سخنرانی‌های معرفت افزا و تبیین کننده و بصیرت افزا از سوی گویندگان، چه برای تلاوت دعا، چه برای مناجات سحری و این اشک‌های جاری در سحرها، اینها حقیقتاً نعمت‌های بزرگی است، ذخیره‌های معنوی است که برخواسته از دلهای پاک نوجوان و جوان در این کشور انشاءالله با آینده ما برکت می‌دهد. از جمله برکات این ماه محافل قرآنی که روزافزون است. در همه جای کشور تقریباً محافل جزوخوانی قرآن وجود دارد که بسیار مغتنم است، بسیار کار مفیدی است و اراده آحاد مردم در این ماه در راه خدا تقویت می شود، به سمت تقوای الهی حرکت می کنند و به خصوص در شبهای قدر که این اجتماعات عظیم شبهای قدر حقیقتاً عبرت انگیز است. افراد مختلف، قشرهای مختلف اجتماعی با لباسها و شیوه ها و رفتارهای گوناگون همشون در زیر یک سقف در یک مجمع جمع می شوند، متوسل می شوند، اشکاشون جاری می شود. اینها رو باید قدر دانست. ماه رمضان ماه جریان رحمت الهی است. این ذخیره است برای کشور ما و ملت ما و امیدواریم خداوند کمک کند و توفیق بدهد این ذخیره رو حفظ کنیم ان شاء الله تا ماه رمضان دیگر که بتوانید بار دیگر این باب رحمت الهی رو به روی خودتون بگشایید. بسم الله الرحمن الرحیم. قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم الله الرحمن الرحیم والحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سیدنا و نبینا ابی القاسم المصطفى محمد و علی آله الاطیبین الاطهرین المنتجبین سیما بقیت الله فی الارضین و اسمی الائمة الاطهار علی بن ابی طالب علیه السلام امیر المؤمنین و الحسن و الحسین سید شباب اهل الجنه و علی بن الحسین سید العابدین و محمد بن علی باقر علم النبیین و جعفر بن محمد الصادق و موسی بن جعفر الکاظم و علی بن موسی الرضا و محمد بن علی الجواد و علی بن محمد الهادی و الحسن بن علی الزکی العسکری و الخلف القائم الحجه صلوات الله علیهم اجمعین و استغفر الله لی و لکم. در خطبه اول مسائل مربوط به عبودیت پروردگار و توجه به خدای متعال را عرض کردیم. در این خطبه مطالب مربوط به بندگان خدا و عباد الله را عرض کنیم. روی دیگر ماه رمضان امسال
و همه سال روی کمک به مردم و گرایش مردمی است که به حمدالله روز به روز در کشور رو به افزایش است. افطارهای ساده که توصیه شده بود به حمدالله مردم اقبال کردند، در مساجد، در حسینیه ها، در خیابان ها، حتی در کوچه ها، در میدان های بزرگ شهر بعضاً سفره های افطار رو پهن کردند و مردم شرکت کردند. افراد گوناگون، حتی کسانی که بضاعت کمی داشتند، توانستند در این افطارهای عمومی و دست جمعی شرکت کنند. بعد هم در یک جایی فراخوان افطار داده شد، مردم استقبال کردند و برای افطار کمک کردند. میلیاردها برای افطار جمع شد و در راه افطار صرف شد. اینا کارهای بزرگی است که به حمدالله در میان مردم ما به صورت عادات اسلامی مبارک رو به توسعه است. همچنین کمک رمضانی مردم به سیل زده ها هم چشمگیر بود و من همینجا عرض بکنم هم به همه آحاد برادران و خواهرانمون در سراسر کشور و هم به خصوص به مسئولین محترم، مسئله سیل زده ها رو به دست فراموشی مبادا بسپرید. مسائل سیل زده ها مسائل مهمی است. دنباله این مسائل رو با جدیت باید گرفت و مشکلاتشون رو با جدیت تمام بایستی انشاءالله حل کرد، به خصوص در مناطقی مثل خوزستان که هوا رو به گرمی است و گرمای هوا در این فصل و فصلهای آینده بعضاً در مناطقی طاقت فرساست. بایستی به فکر این برادران و خواهران بود. یکی از کارهای لازم و فوری ما هم برای آحاد مردم هم برای مسئولین این قضیه است. در مسائل بین المللی، مسئله فلسطین این روزها جزو مسائل درجه یک دنیای اسلام است. خیانت برخی از جهات کشورهای اسلامی موجب شده است که صریحاً نسبت به مسئله فلسطین اقدامات خائنانه انجام بدهند. این اجلاسی که در بحرین قرار است اتفاق بیفتد که اجلاس متعلق به آمریکایی هاست، لکن حکام بحرین با ضعف خودشون، با ناتوانی های گوناگون خودشون، با روحیه بسیار بد ضد مردمی خودشون و ضد اسلامی خودشون زمین ساز این کار شدند و متعهد شدند که این اجلاس رو انجام بدن. هدف این اجلاس هم این است که نقشه غلط خائنانه خباثت آلود آمریکا در مورد فلسطین رو که اسمش گذاشتن معامله قرن، این رو تحقق ببخشند. البته این اتفاق نخواهد افتاد و معامله قرن هرگز انشاءالله به توفیق الهی پا نخواهد گرفت و ما تشکر میکنیم از اون کشورهای مسلمان یا کشورهای عربی که با اون مخالفت کردند و همچنین گروه‌های فلسطینی که با این نقشه مخالفت کردند. این یک خیانت بزرگ به دنیای اسلام است. امیدواریم که حکام بحرین و حکام سعودی بفهمند که پا در چه باطلاقی دارند میگذارند و برای آینده اونها چه ضررهایی دارد. پروردگارا به محمد و آل محمد دنیای اسلام را به مصالح خودش آشنا بفرما و مردم مسلمان، امت مسلمان، ملت‌های مسلمان و حکام مسلمان را به راه رشد و صلاح رهنمون بگردان. و السلام علیکم. بسم الله الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.